آقا راه‌های درآمدی توی کانادا چی هست؟ سلام دوستان، مجید هستم از واترلو کانادا، در خدمت شما هستم. تو این ویدیو میخوام در رابطه با اینکه راه‌های درآمدی توی کانادا چی هست باتون صحبت کنم. به اصطلاح حالا توی کشور کانادا، چون این کشور مهاجرپذیریه، فرصت‌های شغلی توش بیشتره. اما اینم در نظر داشته باشید که در سال‌های اخیر خیلی رقابت بیشتر شده، چون مهاجر خیلی زیاد شده و یه حالتی شده که متاسفانه جدیداً به خصوص جوری هست که مثلا برای یه پوزیشن شغلی شما 10 نفر میبینید اپلای میکنن و با مینیموم ترین حالت و حقوق ها خیلی هاشون قبول میکنن، یعنی مشکلی ندارن. خیلی از این افراد هندی هستن و حالا پاکستانی، هندی، بنگلادشی و خب اینا واقعا با درآمدهای خیلی کم خیلی هم زیاد کار میکنن و این خب شاید به مذاق ما ایرانی ها به خصوص خوب نباشه، شاید درست نباشه اینو تو این ویدیو بگم، ولی خب یه حقیقتیه این که یه سری از مهارت ها این اتفاق میفته متاسفانه. حالا خوب یا بدش رو کاری نداریم. و یک چیزی که شما خیلی تو حالا شرکت ها اینجا میبینید این هست که اون چینیه و هندیه کامیونیتی که دارن خیلی قوی تر از کامیونیتی ایرانی ها هست و خب این واقعا یه چیزی هست که اینجا خیلی واقعا مشهوده. حالا کاری به این بحثا نداریم، بریم سراغ اصل مطلب که بحث این هست که شما چه فرصت‌های شغلی رو میتونید ازش استفاده کنید در کشور کانادا. یکی از بهترین فرصت‌هایی که میتونید استفاده کنید ازش بحث استارتاپ هست. قبل از اینکه برم سراغ این مسئله لازمه این رو بگم که من نکاتی که دارم تو این ویدیو خدمت شما عرض می‌کنم رو بیشتر تو حوزه کاری خودم سعی میکنم بگم و بیشتر سعی میکنم تو اون حوزه مهندسی بگم. حالا خیلی از افراد هستن ممکنه پیام بدن بگن که خب بحثا هنر، بحثای مثلا علوم انسانی اینا رو چرا نگفتی، فرصت‌های این شینینی رو چرا نگفتی، یا مثلا فرصت‌های دیگه مثل کارهای جنرالی، مثلا البته جنرال نمیشه گفت اسمش رو، کارهای دیگه ای مثلا راننده کامیون که واقعا توی کانادا یکی از بهترین شغل ها هست. حالا البته اگر علاقه داشته باشید منظورم. در رابطه با این مسائل من خیلی نمیخوام صحبت کنم، بیشتر روی اون بحث مهندسی رو میخوام صحبت کنم و خب اون بخش حالا تخصصی بیشتر، تا اینکه بخوام در رابطه با یه سری چیزهای حالا تیپیکال صحبت کنم. و اینکه ممنون میشم کانال من حتما سابسکرایب کنید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و پیج اینستاگرام رو فالو کنید و اگر حتی راه دیگه‌ای به ذهنتون رسید برای حالا کار در کانادا زیر این ویدیو حتما کامنت کنید. در رابطه با کلا کار استارتاپی، اصلا استارتاپ ویزا من نمیخوام در مورد صحبت کنم. کار استارتاپی توی کانادا خیلی واقعا کار خیلی عظیمیه. چرا؟ چون خیلی دارن بهش پر و بال میدن. کار استارتاپی خب بابتش حتی به شما ویزا میدن و به شما پی آر میدن، در واقع اقامت دائم کانادا رو میدن به شما و تمام اعضای خانواده‌تون. و یکی از سیف ترین راه‌های گرفتن ویزا توی کانادا دقیقاً همین استارتاپ ویزا هست و گرفتن در واقع پی آر که خب بحثای خودش رو داره. توی ویدیوهای قبلی در مورد باش صحبت کردم، توی ویدیو اکسپرس اینتری که لینکش رو اینجا میذارم میتونید ببینید. در رابطه با استارتاپ کلاً این رو لازمی به شما بگم که استارتاپ یعنی این که شما یک روشی رو ارائه میدید یا یک خدماتی رو ارائه میدید یا یک چیز جدیدی رو به اصطلاح پروپوز میکنید یا به اصطلاح پیشنهاد میدید. یک روش میتونه باشه، یک
یک حالا محصولی میتونه باشه و اون محصول یک پله بشر رو به جلو ببره. حالا این بردن جلو میتونه راحتی در زندگی باشه، میتونه کمک به شرکت‌های مادر باشه. مثلا شما یک ایده‌ای میدید برای حل مثلا مشکل آلودگی هوا. مثلا میگید من میخوام یک سنسوری طراحی کنم که مثلا داخل ماشین میذاریم و این سنسور مثلا میزان دی اکسید کربن ماشین رو مثلا یک کاری میکنه کمتر بشه. بر اساس حالا مثلا میزان کربن دی اکسیدی که میده، این سنسور یه کاری میکنه که میزان احتراق رو یه جوری تنظیم میکنه که میزان خروجی دی اکسید کربن خیلی کم باشه. اگه این مثلا خیلی راحت تر بزنم، مثلا شما میگید که من تو این استارتاپ میخوام بیام و تمام مثلا دانشگاه‌های کانادا رو یا حتی جهان رو بیام مثلا تمامی ابزارهای آموزشی اونا رو من بسازم، یا مثلا بحث‌های برنامه نویسیشون رو من بیام انجام بدم، بهشون کمک کنم به دانشگاه‌ها که این کار رو انجام بدن. کما اینکه ما همچین استارتاپ‌های در حال حاضر داریم همه جای دنیا. به هر حال شما یک ایده میدید، یه چیزی که سلینگ پوینت به اصطلاح اینا بهش میگن داشته باشه، یعنی اینکه یک نقطه قوتی داشته باشه که شما بتونید اون رو به اصطلاح بفروشید و ارزشمند باشه. حالا این میتونه هر چیزی باشه، حتی میتونه مثلا تو حوزه این باشه که هنر مثلا باشه، یعنی حوزه خیلی مختلفه. ولی لزوما هم لازم نیست شما خیلی بخواید فرد مثلا علمی باشید، صرفا ایده رو میدید. میتونید حتی با شرکت‌های دیگه همکاری کنید و خب راه‌های مختلفی داره. من نمیخوام توش دقیق باشم تو این ویدیو، چون ویدیو طولانی میشه. اگر سوال داشتید خیلی دقیق در رابطه باهاش بپرسید، یه ویدیو در رابطه با این اختصاصی میسازم. و خب این بحث استارتاپ، شما میتونید اینجا استارتاپ خودتون رو بندازید، اما بحث این پیش میاد که خب آقا من پول ندارم، من به عنوان مثلا دانشجوی، شخصی که تازه اومدم اینجا یا حتی دانشجو هم نباشم، پولی ندارم که بخوام استارتاپ رو بندازم. که این خبر خوب باید به شما بدم که کانادا واقعا یکی از کشورهایی که واقعا کمک میکنه به شما و شما میتونید از جاهایی استفاده کنید در دانشگاه یا در یک سری از مراکز که به اصطلاح تو ایران هم ما داریم بهشون میگن شتاب دهنده، یا اینجا مثلا ولاسیتی بهش میگن، اسامی مختلفی داره، اکسلراتور بهش میگن و کاری نداریم اسمش رو. این شرکت رو شما راحت میتونید با سرچ پیدا کنید. حالا این شرکت ها هدف های مختلفی دارن. پس اولی شد استارتاپ، شما میتونید استارتاپ خودتون، شرکت خودتون. دومین چیزی که شما میتونید توی کانادا استفاده کنید و فرصت شغلی در واقع که توی کانادا هست، این هست که شما میتونید خب کار جنرال کنید. این کار جنرال خب بالاخره خودش فرصت شغلیه و اصلا هم چیز کمی نیست. شما میتونید از یک کار جنرال شروع کنید و بعد از یک مدت از اون کار جنرال ترفیع بگیرید. مثلا الان یکی از ایرانی های مقیم حالا کانادا رو من میشناسم که توی تورنتو هستن، ایشون رئیس یکی از شعبه های والمارت شدن و این خانم قبلا خب کارمند خود والمارت بود، یعنی کارمند خیلی ساده بوده، چند سال اینجا بوده، حالا جزئیاتش رو کاری نداریم، ولی خب از این کارمندی ساده پله پله اومده بالا و الان شده مدیر یک شعبه والمارت. و خب قطعاً با تحصیلات صفر نیومده، اومده اینجا یه سری دوره‌هایی رو گذرونده، دوره‌های مدیریتی و این داستانا که خودتون وقتی بیاد توی کار متوجه میشید چه دوره‌هایی باید بگذرونید. یه سری دوره‌های خاصی میگذرون و طی سال‌ها شده الان مدیر مثلا والمارت اون منطقه‌ای که مثلا هست. پس این هم یکی از راه‌های دیگه است. پس شغل جنرال صرفاً شغل بدی نیست. فکر نکنید که شغل جنرال دیگه مثلا من بیام حالا یه مدت تو این شغل باشم و برم.
لزوما اینجوری نیست. گاهی اوقات این شغل‌های جنرال میتونه برای شما یک آینده خیلی خوبی داشته باشه. فرصت دیگه‌ای که میتونید شما استفاده کنید ازش برای حالا کار کردن و کسب درآمد توی کانادا که به خصوص برای دانشجوها خوب هست، فرصت‌های تدریس میتونه توی پلتفرم‌های مختلفی باشه. پلتفرم‌های زیادی تو کانادا هست که کار تحصیل رو انجام میدن، مثلا تحصیل آنلاین به اصطلاح. اگر بخواید برای دانشجوها یک فرصت شغلی خیلی عالی پیشنهاد بدن توی کانادا، این هست که شما به عنوان یک دانشجو در امریکا درس بدید و دلار آمریکا درگیرید. این یکی از بهترین شغل است. و اگر سوال براتون که چجوری این کار رو کنیم، پلتفرم های خیلی زیادی هست برای این کار. یکی از اون پلتفرم ها سایت ورسیتی توییتر هست و خب کار توییترینگ رو میتونید شما انجام بدین و به اصطلاح شما بشید یک معلم آنلاین و این خیلی برای دانشجو خوبه. من افرادی رو میشناسم که با این سایت دارن کار میکنن و شهریه دانشگاهشون رو خودشون میدن، یعنی اصلا این رو دست کم نگیرید. و خب شما وقتی اونجا کار میکنید تقریبا مثلا ساعتی $25 آمریکا در میارید با توجه به لول بندیتون. یه جورایی مثل همون اپلیکیشن های، حالا من تو ایران دقیقا یادم نیست چی بود اسم دقیقش رو فراموش کردم، ولی یه سری اپلیکیشن خاصی یادم بود که حالا برای بحث آموزش، حالا فرادرس بود اسمش، چی بود یادم نیست، ولی همین هم توی اینجا هست. توی خود کانادا هم همچین چیزی هست. شما پلتفرم مختلفی هست میتونید انتخاب کنید و به اصطلاح معلم بشید اونجا و درس بدید به صورت آنلاین. و خب یه راه دیگه هم هست تو آمریکا به صورت آنلاین کار. پس این هم یکی از راهاییه که برای دانشجو خیلی خوبه، به خصوص اونی که تو آمریکا کار میکنید، چون بحث دلار آمریکا و دلار کانادا یه مقدار براتون. پس بحث اول شد استارتاپ، بحث دوم شد کار جنرال و سومی کار تدریس آنلاین. چهارمین چیزی که هست این هست که شما میتونید اینجا به عنوان یک دانشجو به خصوص به صورت پارت تایم توی یک سری از همین استارتاپ هایی که براتون گفتم کار کنید. شما میتونید دانشجو باشید، میتونید حالا یه فرد عادی با ویزای ورک پرمیت باشید، فرقی نداره، مهم مهارت شماست. اینجا اصلا مدرک‌گرا نیستن. شما فکر نکنید مدرک نداشته باشید هیچ کاری نمیتونید بکنید. شما اگر اینجا یک برنامه نویس خبره باشید و مدرک ایرانم نداشته باشید واقعا بهتون کار میدن. و من شخصی رو اینجا میشناسم که در همین واترلو داره حقوق سالی $100,000 میگیره و مدرک دانشگاهیش مدرک کارشناسیه و کارشناسیش هم رشته شیمی عالی توی ایرانه. ولی این شخص علاقه داشته به برنامه نویسی و تو برنامه نویسی واقعا خبره است و این شخص اومده اینجا و داره توی یکی از همین استارتاپ ها، توی یکی از همین شرکت ها کار میکنه و خب چند بارم ارتقای شغلی گرفته و اصلا مدرکش ربطی نداره. پس ببینید شما مهارتتونه که مهمه. یا یک مثال دیگه‌ای که بزنم، شخصی رو من اینجا میشناسم که با هیچ گونه مدرکی اینجا وارد یکی از شرکت‌های ماشین سازی مطرح دنیا شده و داره اینجا کار میکنه. چرا؟ چون اون مهارت رو از ایران داشته. پس ببینید مهارت خیلی برای این افراد توی کانادا مهارت خیلی مهمه تا مدرک. پس شما میتونید اینجا به عنوان یک فردی که داره کار میکنه، به اصطلاح حالا فرقی نداره دانشجو باشه یا هر چی، اینجا به صورت پارت تایم یا به صورت فول تایم طبق مهارتتون تو اون شرکت‌های خاص کار کنید.
و پنجمین و آخرین نکته‌ای که جایی که شما میتونید توی کانادا کار کنید و ازش درآمد داشته باشید که در موردش هم قبلا صحبت کردم اینجا، تو این ویدیو من در رابطه با کارهای داوطلبانه صحبت کردم. در نگاه اول شاید براتون عجیب باشه که خب کار داوطلبانه چه به اصطلاح حالا اون درآمدی میتونه برای ما داشته باشه، اسمش داوطلبانه است. اما یک سری از کارهای داوطلبانه به صورت چریتی هستن. به چه معنی؟ به معنی این که شما وقتی وارد این کار داوطلبانه میشید، خودتون وقتی ثابت میکنید، بعد از یک مدت این افراد از یک جاهایی، خب بالاخره حالا بسته به اون جایی که هستید فرق داره، نمیخوام خیلی دقیق بگم، ولی یعنی موضوعی نمیخوام بگم، کلیش رو میخوام بگم که بدون ارگان ها، اون حالا بخشایی که کار داوطلبانه خیلی توش بیشتر رواج داره که تو این ویدیو کامل توضیح دادم، همش رو میتونید برید ببینید. این هست که شما تو این مراکز به صورت یک کارمند رسمی کار کنید و این لازمش این هست که شما یک مدت اونجا خب مجانی به عنوان فرد داوطلب کار کنید و اگر خودتون رو اثبات کنید، به شما اعتماد کنن، میتونن حتی به شما این پیشنهاد رو بدن که به عنوان یک شخصی که داره اونجا همیشگی پرمننت کار میکنه شما رو استخدام کنن و به شما حقوق بدن و این حقوق از یک چریتی هایی میاد که به این ارگان ها میدن و این ارگان ها میان به افرادی که دارن اونجا کار میکنن، به افرادی که همیشه هستن، نه اینکه یه شخص همینجوری میاد یه مدت کار داوطلبانه میکنه و میره. و افرادی که همیشگی هستن، فریکوئنتلی همیشه هر روز میان اونجا هستن، حالا بسته به نوعش، باز تو این ویدیو من توضیح دادم انواع اقسامش رو میتونید ببینید و بسته به همون شما اگر خودتون رو اثبات کنید خیلی راحت میتونید وارد بازار این بخش بشید و خب استخدام بشید رو و یکی دیگه از مواردی که من این رو به عنوان اون قبلی رو گفتم آخری، ولی این رو جزو موارد قبلی حساب نکردم، این آخری رو به عنوان یک پرانتز میگم. میتونه کیک پزی باشه، گلارایی باشه، هر چیزی که به ذهنتون میاد، خیاطی باشه و این رو شما میتونید به صورت آنلاین این پیج خودتون رو بزنید، اون کسب کار خودتون رو را بندازید اینجا و میتونید توی کامیونیتی ایرانی ها خیلی راحت این کار رو انجام بدید. اما نکته ای که خیلی به شما نمیگن این هست که شما اگر بتونید این کارتون رو در کل کامیونیتی انجام بدید، یعنی اینکه یک پیج انگلیسی زبان، یعنی 2 زبانه بزنید در واقع و به اون خارجیه هم این خدمات رو ارائه بدید، این واقعا خیلی برای شما مفید تره. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. مجید هستم از واترلو کانادا. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.